آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدم. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। ادوات پرسشی چه است یا چیست؟ مثل اسم شما چه است یا اسم شما چیست؟ شغل شما چه است یا شغل شما چیست؟ اسم شما چه است یا اسم شما چیست؟ आपका नाम क्या है? چه است یا چیست؟ اسم من دانش است. सही। یا من دانش است. من دانش یا من دانش هستم. अब दूसरा सवाल, क्या आया? अगर सवाल आया से शुरू हुआ तो आपको पहले हाँ या ना में जवाब देना होगा। जैसे आया शमा दानिश हस्तीद, और आपको जवाब में कहना होगा बले من دانش هستم یا خیر من دانش نیستم. آیا آیا من دانش هستم. آفرین. آیا شما دانش هستید؟ آیا اسم شما دانش است؟ بله من دانش هستم. یا خیر من دانش نیستم. خیر من دانش نیستم. چرا من چای می نوشم؟ मैं चाय क्यों पीती हूँ؟ چون که من چای دوست دارم. क्योंकि मुझे चाय पसंद है. کجا؟ شما اهل کجا هستید؟ یا شما کجایی هستید؟ आप कहाँ के रहने वाले हैं या आपका ताल्लुक किस जगह से है? کجا من اهل هندوستان هستم. یا من هندوستانی هستم. آفرین. چه وقت یا کی؟ او چه وقت می آید؟ او کی می آید؟ او ساعت 6 می آید. چه کسی یا کی؟ او چه کسی است؟ او کی است؟ او کیست؟ کیست
یعنی کی است؟ او سوگل است. او دختر من است. او زیبا است. ممنون. خیلی متشکرم. ممنون. دست شما درد نکنه. خیلی ممنون. بفرمایید. نوش جان. دست شما در میکنه. بفرمایید سوگل خانم. لطف میکنی. خواهش میکنم نوش جان. بفرمایید شما بفرمایید. بفرمایید. اینم برای آقا زحمت محسن. بشه. خب خب تا اینجا که خیلی خوب پیش رفتیم. شما تشریف نداشتید، ما درس ادوات پرسشی رو مرور کردیم. حالا ادامه درس. چقدر یا چه مقدار؟ چقدر یا چه مقدار؟ چقدر یا چه مقدار उन चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है जिन्हें गिनना मुमकिन नहीं है. जैसे شما چقدر شکر میخواهید؟ شما چقدر پول دارید؟ شما چقدر شکر می خواهید؟ आप कितने चीनी चाहते हैं? یا شما چقدر پول دارید؟ چقدر یا چه مقدار؟ چقدر یا چه مقدار؟ شما چقدر شکر می خواهید؟ شما چقدر پول دارید؟ من 1 کیلو شکر میخواهم. من 1000 تومان پول دارم. چه تعداد یا چند عدد یا چند تا؟ چند تا یا چه تعداد उन चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है जिन्हें गिनना मुमकिन है. जैसे شما چه تعداد دانشجو هستید؟ یا شما چه تعداد خودکار دارید؟ आप कितने तालिब इल्म हैं? شما چند دانشجو هستید یا چند تا دانشجو هستید؟ आपके पास कितने कलम हैं? شما چند تا قلم دارید؟ شما چند تا دانشجو هستید؟ ما 5 دانشجو هستیم. شما چند تا قلم دارید؟ من 5 خودکار دارم. چطور یا چگونه؟ چطور یا چگونه یعنی چطور یا چگونه؟ कैसे कैसा या किस तरह؟ چطور یا چگونه؟ حال شما چطور است؟ آفرین دانش، شما دانشجوی باهوش و زرنگی هستید. ये कह रहे हैं कि आप बहुत ज़हीन हैं. خیلی ممنون. امو منم دختر خوبیم. عزیزم باریکلا برای خیلی دست خوشگل زد. چایتون رو بفرمایید، دوباره از دهن میافته سرد میشه. بفرمایید دیگه تعارف نکن. بفرمایید. بفرمایید. خیلی خوب. ببخشید زحمت دادیم بهتون. اختیار دارید. سلامت باشین. خیلی ممنون. سمیرا جون حالا که داری میری بله. پریناز جون اینا، ولی بازم شما بیا ما دیدن حسین جان منتظری ما، این دفعه نوبت شما. قول بده که بیای خونه ما بی صبرانه منتظر ما. دفعه دیگه نوبت اسما بخواد بریم موسا. کلبی یاد بگیریم آره. جبلی جبلی. آقا محسن خیلی زحمتتون خواهش داشتید. می‌کنم. خواهش می‌کنم. خیلی ممنون. خواهش می‌کنم. خیلی زحمت کشید. بازم بیایید طرفا. خوشحال شدیم. خدا. بفرمایید.
خیلی خوش آمدید. منزل خودتونه. خیلی ممنون. خواهش می‌کنم. سلام. سلام پسرم. خوبی؟ اجازه بدید سلام مادر. معرفی میکنم. پدر مادرم هستن آقای دانش و همسرشون خانم سمیرا از کشور هندوستان، دوستان جدید ما. خیلی خوشبختم. خیلی خوش آمدی. چرا انقدر دیر کردیم پسرم؟ ببخشید. حیاطو براتون آبجارو کردیم، اتاق بالا رو هم برای مهموناتون آماده کردیم. مادر شما چرا؟ ای بابا شما تقصیر توه ها. ببین ببخشید من نگفته بودم، خودشون زحمت بچه‌ها. کشیدن. جان مهمونامون خسته هستن. بفرمایید بالا استراحت کنید. باشه چشم. شما مهموناتو راهنمایی کن. بفرمایید. شبتون بخیر. شب بخیر. خانم بچه‌ها رو بفرمایید. بخوابونم میام آره خدمت. تو برو. خب بفرمایید خانم سمیرا. واقعا افتخار دادی تشریف آوردین. خیلی ممنون. دوست دارید. خواهش میکنم. خیلی ممنون. خواهش میکنم. خیلی خوب. این خدمت شما. ببخشید خواهش میکنم. اونجا اتاق خوابه. حمام و دستشویی هم اینجا است. با بنده فرمایشی نداری این چیزی خواهش لازم میکنم. نداری. لطف در فرمودید. خدمت هستم. شب خوبی داشته باشین. شب شما بخیر. شب شما بخیر. قربان شما. خیلی ممنون. خیلی ممنون. دست شما درد نکنه. خواهش می‌کنم. دست سوگل کجاست؟ سوگل خواب دیگه بیدارش نکردم، گفتم بچه تو بخواب. همیشه واسه من لقمه. بفرمایید آقا دانش. اینم یه چایی تازه خیلی دم. ممنون. دست من درد نکنه. خیلی ممنون. نوش جانتون. آره سمیرا بفرمایید جان تعارف نکنید. از این مربا بخور مادر جون پختن خیلی خوشمزه است. یه شما جوری نکنه. خیلی خوشمزه است. مادر دستتون درد نکنه. نوش جان. آقا دانش شما اومدی ایران فارسی یاد بگیری؟ पूछ रहे हैं कि क्या आप ईरान फारसी सीखने के लिए आए हैं? بله پدر جان. بله پدر جان. بسیار کار خوبی کردی اومدی ایران، چون میگن هر وقت در محیط قرار بگیری برای یادگیری یک زبان بهتر و زودتر اون زبان یاد میگیری. ایران هم که مهد زبان فارسیه. कह रहे हैं कि बहुत अच्छा किया जो ईरान आ गए, क्योंकि किसी भी ज़बान को सीखने के लिए अगर उसी माहौल में रहा जाए तो बहुत आसानी और जल्दी से सीखी जा सकती है, और ईरान तो फ़ारसी का महद है. این لقمه واسه آقا جون گلم. بفرمایید. دست در نکنه پسرم. اتفاقا دیشب آقا جون رفته بودیم کنه دوستمون شهاب جان درس کلمات پرسشی رو به آقا دانش آموزش دادن. کلمات پرسشی خیلی خوبه. همینطور که داریم صبحونه میخوریم ما چند تا سوال از آقا دانش میکنیم. अब नाश्ता के साथ ये आपसे कुछ सवालात पूछना चाहते हैं. خیلی خوب. خیلی ممنون. اولیشم من میپرسم اسم شما چیه؟ اسم شما چه است یا چیست یا چیه؟ اسم من دانش است یا من دانش هستم. آفرین پسرم. حالا خانم شما یه سوال از ایشون بپرسین. چشم آقا. شما کجایی هستید؟ کجا کجایی هستید؟ شما اهل کجا هستید؟ شما اهل کدام کشور هستید؟ من هندوستانی هستم یا من اهل هندوستان هستم. آفرین پسرم. آیا شما فیلمساز هستید؟ بله من فیلمساز هستم. خب شما چند جفت کفش دارید؟ چند تا یا چه تعداد؟ من 5 تا کفش دارید؟ دارم. نه دارم. چند جفت کفش دارم. अच्छा सुनो, दस्ताने, जूते या मोजे जैसे चीज़ों के लिए जो कि जोड़ियों में होती है, इन चीज़ों के लिए अगर जुफ्त इस्तेमाल किया जाए तो बेहतर है,
جسه من 5 جفت کفش دارم. جفت، جورا. من 5 جفت کفش دارم. شما چقدر دوغ دوست دارید؟ آخه من تازه متوجه شدم که آقا دانش دوغ خیلی دوست دارن. من خیلی دوغ دوست دارید. من خیلی دوغ دوست دارم. من خیلی دوغ دوست دارم. حال شما چطور است؟ خوب هستم. آفرین، خیلی خوب بود. شما دانشجوی خیلی باهوشی هستی. कह रहे हैं कि आप बहुत अच्छे और बासलाहियत स्टूडेंट हैं. خیلی ممنون. امروز جمعه است. من میخوام برم نماز جمعه. اگه شما موافق باشین با من بیاین. ये आज क्योंकि जुम्मा है तो ये नमाज जुम्मा जाना चाहते हैं और हमसे कह रहे हैं कि अगर हम भी चाहे तो इनके साथ चल सकते हैं. بله پدر جان ما موافقیم حتما. بله خوب است. خیلی ممنون. چه یا چه است یا چیست؟ اسم شما چیست؟ آیا شما دانش هستید؟ چرا شما به ایران آمدید؟ شما چند سال دارید؟ شما کجا زندگی می کنید؟ کی یا چه وقت؟ آنها کی به ایران آمدند؟ چه کسی یا کی؟ شما کی هستی؟ چه مقدار یا چقدر؟ شما چقدر شکر می خواهید؟ چگونه یا چطور؟ حال شما چطور است؟